بسم الله الرحمن الرحیم. ما در درس هفتم قرار داریم و در قسمت آخر مخارج حروف هستیم. در درس پنجم و ششم مراجعه به حروف که از موضع زبان بود و از موضع حلق بود او را گفتیم، که حروف حلقی را گفتیم و حروفی که مخارجش از زبان است او را گفتیم که 18 حرف بود و 6 حرف هم حروف حلقی بود. باقی مانده حروف که هست اینجا ما شرحش میکنیم که مخارجش کدام است. از لب هاست، مخرجی که از لب هاست، لب ها دو مخرج داره و 4 حروف است که حرف ب، میم و واو. این یک مخرج است و حرف ف یا ف دیگه مخرج است. حرف ب، میم و واو ای از بین لب ها خارج میشه و ب و میم ای در تماس لب است. مثلا اگر ما الف و ددم روی حروف بگذاریم ما میفهمیم که مخرجش کجاست. کنین اب، اب ای را من پس دوباره اعلام میتم که باونس بک کنه، به خاطر که بی از جمله حروف قلقل است. اب وقتی که من میم تلفظ میکنم، ام ایره ایلا نمیتون پس ما کمش میگیرم، ام که قلقله نکنه، اب قلقله کرد، ام قلقله نمیکنه، او قلقله نمیکنه، او. خب ما مخرج دوم که از مخرج ف یا ف است که لب پایانی به تماس نوک دندان یا ثنایا دندان پیشوری ای مخرج داره. ما اگر الف دم روی حرف ف بانم میشه اف، اف، اف. ببینین که لب پایین همراه دندان بالا تماس میکنن. این مخرج لب ها بود. میریم بالای مخرج جوف دهن. جوف دهن یک مخرج داره و 3 حروف است. حروفش الف و ویاس و ای را به نام حروف مدی هم یاد میکنن، که پسان باز وقتی که ما و شما در تجوید پیش میریم الف و ویا را باید بسیار سرش متوجه میباشیم که ایره ما حروف مد گفتیم که بسیار مهم است. ای از جوف دهن میبره. وقتی که ما الف و ویا را حال ما اگر تلفظ کنم ببینین که نه زبان مشهور میخوره، نه دندان مشهور میخوره، نه لب مشهور میخوره، تنها کل صدا از جوف میبره. سعی کنین ا، او، ای، ا، او، ای، ا، او، ای. تنها صدا از جوف دهن میبره، مخرجش جوف دهن است، صدا از انجره میبره، خب مخرجش جوف دهن است. و موقعیت آخری یا موضع آخری که از بینی است که در بینی یک مخرج است و حروف نداره. و حروف ازیره ما قبلا در مواضع دیگه گفتیم که عبارت از میم و نون است. و در اینجا ای بینی که است همکار است یا امرای ما وقتی که با حروف غنه میکنیم، همین غنه مخرجش بالای بینی است. ما غنه معمولا با میم و نون میکنیم، به دیگر حروف غنه نمیشه، تنها با میم و نون غنه میشه. خب بینی را خب ما میفهمیم که در عربی انف میگن و قسمت بالای بینی را به نام خشوم میگن و غنه از خشوم میبره. و برای حروف میم و نون ما غنه میکنیم، متوجه باشین که به دیگر حروف ما غنه نمیکنیم. اگر شما غنه را نمیفهمین و شنیده باشین که غنه چی است، طریقی آسانی چیسته که دستتان را به پیش دهنتان بگیرین که هوا خارج نشه و بینی را باز بانین و هوا کوشش کنین که صدا بکشین. وقتی که صدا میکشین میبینی که هوا در بینی قید میشه و صدا میبره، که دیگه هیچ نوع صدا کشیده نمیشه بجز اینم یک صدا که نمیره غنه میگن، که اگه دستتان سر بینی بگذاری بینی لرزه میکنه. لرزه بینی اونمو خودش مخرج غنه است. مثلا سعی کنین که من اوا را از دهن نمیکشم
و میمونم که صدا مخرج بینی یا خیشون باشه و ببینیم که صدا از کجا میاد. صدا میبینی که از حنجره خارج میشه اما بینی لرزه میکنه. این میره غنا میگن. الحمدلله ما در قسمت رسیدیم که مخارج حروف شرح کردیم و موضعی حروف هم فهمیدیم و تلفظاتش هم تا اندازه فهمیدیم. امید است که این درس اول تا هفتم برای شما مفید تمام شده باشه و در درس‌های بعدی ما میریم بالای صفات حروف و وقتی که صفات حروف خلاص کردیم و مخارج حروف ما را میفهمیم ما در حالت میرسیم که باز بتانیم که آیست آیست به خواندن خود شروع کنیم، یعنی حق حروف ادا کنیم. وقتی که ما صفات شفا میدیم و مخارج شفا میدیم بعد از او آستاستا میریم به خواندن قرآن و سوره ها شروع میکنیم. السلام علیکم و رحمت الله.